وات آرون، یه معبد خیلی معروف. میکنم خیلی خوش بگذره اینجا، چون واقعا اینجا معماریش هم مثل واتفرا جذابه. بانکوک شهری وسیع و پرهیاهوست که با معابد بزرگ و کوچک و خیابان‌های شلوغ و رنگارنگ شناخته می‌شود. وقتی پایتخت کشور تایلند را برای گشت و گذار انتخاب می‌کنید، حجمی از دیدنی‌های منحصر به فرد پیش روی شما خواهد بود. گردش در بازار شناور و معروف شهر، بازدید از کاخ بزرگ و تزئینات بی‌مثالش، تبعیت‌گری در پارک بزرگ شهر و یا ماجراجویی در باغ وحش روباز وسیع سافاری ورلد از جمله مواردی است که در بانکوک دست شما را برای تفریح باز می‌گذارد. با همه اینها امروز شما را با یکی دیگر از دیدنی‌های نمادین و جذاب بانکوک آشنا می‌کنیم. برای این کار راهی مرکز بانکوک می‌شویم و درست در قلب شهر و در کنار رود چاو فرایا به سراغ معبد معروف و مخروطی شکلی می‌رویم. این معبد که وات آرون نام دارد، یکی از زیباترین ساختمان‌های بانکوک محسوب می‌شود که در طول روز بارها و بارها انعکاسش در رود دیده می‌شود و در شب منظره‌ای تماشایی به بانکوک می‌بخشد. البته وات آرون از نزدیک هم قشنگ است. پس از رود گذر کنید و خودتان را به معبد برسانید و از پله‌های منحصر به فردش بالا بروید. قسمت خوب این بازدید آن است که می توانید در همان روز همزمان برای بازدید از دیگر جاذبه‌های پایتخت تایلند نیز برنامه‌ریزی کنید و با یک تیر چند نشان بزنید. وات آرون یکی از محبوب‌ترین و زیباترین دیدنی‌های شهر بانکوک است که درست در قلب شهر قرار گرفته و دسترسی بسیار راحتی دارد. وقتی به سراغ این معبد منحصر به فرد می روید، سازه مخروطی و بزرگ را خواهید دید که با 4 سازه کوچکتر در اطراف همراهی می شود. این معبد متفاوت از چندین جهت در نزد تایلندی ها و ساکنان شهر بانکوک اهمیت دارد. وقتی از لحاظ معنوی به وات آرون نگاهی بیاندازیم متوجه خواهیم شد که تمثالی با شکوه از کوهستان مرو، مقدس‌ترین مکان بودایی ها، کوهستانی افسانه‌ای با 5 قله است که در آیین بودا مرکز تمام جهان‌های فیزیکی، متافیزیکی و معنوی در نظر گرفته می شود.
همین موضوع باعث شده تا معبد وات آرون نیز جایگاه خاصی در میان تایلندی ها داشته باشد و از مهمترین اماکن مقدس این کشور محسوب شود. همچنین بوداییان معتقدند این معبد از طلوع تا غروب از زندگی معنوی مردم محافظت می کند. البته تمام ارج و قرب وات آرون در بعد مذهبی آن خلاصه نمی شود و این معبد زیبا یکی از معدود میراث بجامانده بانکوک است که پیش از سلسله چاکری پادشاه کنونی تایلند ساخته شده است. جالب است بدانید وات آرون معبدی بودایی است که نام خودش را از آرونا، خدای خورشید هندوها قرض گرفته است. در آیین هندویسم اغلب آرونا را به شکل خورشیدی قرمز رنگ و در حال طلوع نشان می‌دهند. از طرفی دیگر در فرهنگ تایلندی به مجموعه‌ای از سازه‌های مذهبی که با دیواری محصور شده اند و چندین ورودی دارند وات گفته می شود. از همین روست که وات آرون را با عنوان معبد سپید دم نیز می شناسند. اگر شما هم درباره وات آرون کنجکاوی، در ادامه همراه ما باشید تا تاریخچه، معماری و بخش‌های مختلف این معبد را بررسی کنید. در گذشته و در زمان پادشاهی آیوتایا یک معبد بودایی در مکان فعلی وات آرون وجود داشت که نام و نشانی نداشت، اما همواره مورد توجه قرار می گرفت. البته پس از آنکه روستایی به نام بنگ ماکوک در نزدیکی معبد بنا شد،
این بنای مذهبی نیز وات ماکوک نام گرفت. در دوران باشکوه پادشاهی آیاتایا، کشتی‌های زیادی در رودخانه چاو فرایا بالا و پایین می‌رفتند و از آن برای دسترسی به نقاط مختلف استفاده می‌کردند. یکی از اسکله هایی که در طی این رودخانه مورد توجه قرار داشت، اسکله منطقه تومبوری بود، زیرا در این سرزمین فراوانی آب و غذا به چشم می‌خورد و بنابراین دریانوردان به راحتی می‌توانستند در این محله آذوقه و مواد خوراکی ادامه راه را تامین کنند. گویند هنگامی که تاجران و دریانوردان به اسکله نزدیک می شدند، رو به معبد قدیمی و با تعظیم و کرنش از کشتی پیاده شده و خود را به معبد می رساندند. همانطور که حدس می زنید این معبد چیزی جز وات ماکوک یا وات ماکوک نوک نبود. در اواسط قرن 18 میلادی بود که پادشاهی آیاتایا از دوران اوج خود فاصله بسیاری گرفت و قدرت خود را تا حد قابل توجهی از دست داد. در این هنگام لشکرهای چینی و میانماری به تومبوری حمله کرده و این سرزمین را از آن خودشان کردند. در این وقت ژنرالی محلی به نام توکسین توانست شرایط را مدیریت و پیوستگی و وحدتی را میان مردم سیام ایجاد کند و به این ترتیب سربازان برمه‌ای را به بیرون از قلمرو خود براند. شاه تکسین کسی بود که در 1767 میلادی پس از سالها به پادشاهی آیاتایا خاتمه داد. نام این مکان مقدس را به وات چنگ یا معبد سپید دم تغییر داد و آن را به عنوان معبد سلطنتی شهر برگزید. بنابر داستان‌ها ناوگان دریایی این پادشاه غروب هنگام به تومبوری و معبد وات ماکوک رسید. پادشاه از کشتیش پیاده شد و با احترام بسیاری با معبد برخورد کرد. بسیاری بر این اعتقادند که شاه تکسین عهد بست تعمیر معبد را پیش از برآمدن سپید دم به اتمام برساند و دلیل نامگذاری معبد نیز بی ارتباط با این عهد نیست. البته این تمام توجه تکسین به وات چنگ نبود و از آنجا که این معبد در خاطر شاه بسیار عزیز بود، وی ترتیبی داد تا پس از تاجگذاری وات چنگ درون محوطه کاخ بزرگ قرار بگیرد و به عنوان معبد سلطنتی تومبوری رسمیت یابد. یکی از مهمترین بخش‌های این معبد تندیس بودای زمردین بود که در این دوره به درون معبد منتقل شد و تا سال 1785 در همانجا نیز ماند. بر طبق داستان‌ها تاکسین متاسفانه برخورد بسیار بدی با کاهنان معبد داشت و برای آنکه خلوتی شاهانه داشته باشد به خود اجازه میداد تا راهبان را از معبد بیرون کند. شاید جالب باشد بدانید که تکسین تنها پادشاه سلسله تومبوری بود و پس از آن دیگر سلسله ادامه پیدا نکرد. پادشاهی تکسین تنها 15 سال ادامه یافت و پس از آن توسط رامای اول نخستین پادشاه سلسله چاکری ها سرنگون و اعدام شد. پس از شاه تکسین، رامای اول بر تخت پادشاهی تکیه و در قلمرو خود دست به تغییرات بسیاری زد و این تغییرات دامن وات چنگ را هم گرفت. رامای اول ابتدا محدوده کاخ بزرگ را جابجا کرد و آن را از سمت غربی رود فرایا چاو یا چاو فرایا به سمت شرق رودخانه تغییر داد.
به این ترتیب معبد وات چنگ که از محوطه قصر خارج شده بود، عنوان معبد سلطنتی را هم از دست داد.ของข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าตลอดทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีบิดามารดาเป็นต้นสิ้นกาลและนานเทินสาธุ ยะลาวาริวานะปุราตาครังเอวะเทวะอิโตตินาเปตานะอุปสัพพะตุเตติสังโดติตังตุมาคุตุเอวะเตมุจันโตสัพเพเรตุสัพพะสัพพะโตยะโตยะสามิเตเรโตยะ با این حال وات چنگ حتی بدون مجسمه مقدس بودا همچنان مورد احترام مردم قرار داشت و با راهبان نیز محترمانه تر رفتار میشد، چرا که در این دوره راهبان اجازه داشتند تا با خیال راحت به معبد بروند. اما از دست دادن عنوان سلطنتی و تندیس زمردین چیزهایی بود که وات چنگ را به زودی به معبدی متروکه بدل کرد. روزهای تاریک و خلوت معبد باستانی تا سالها ادامه داشت تا آنکه رامای دوم به روی کار آمد. به دستور این پادشاه معبد سپید دم مورد مرمت و بازسازی قرار گرفت. ساختمان مرکزی آن تا ارتفاع 70 متر گسترش و همچنین نامش به وات آرون راچات راما تغییر یافت. در طی سلطنت رامای سوم اتفاقهای بهتر و روزهای درخشانتری برای معبد از راه رسید و ارتفاع برج اصلی تا 77 متر نیز افزایش یافت. در نتیجه این اتفاق برج وات آرون به بلندترین ساختمان بانکوک بدل شد. شاه رامای سوم به عنوان نماینده‌ای شایسته از هنر و معماری بازسازی ساختمان را با آرایش و تزئیناتی باشکوه به عهده گرفت و قطعات درخشان و کوچک چینی را برای نمای معبد به کار گرفت. این تزئینات منحصر به فرد باعث می شدند تا ساختمان معبد در زیر پرتوان طلایی خورشید جلوه و درخششی چشمگیر بیابد. از دیگر تغییرات دوره رامای سوم می توان به تغییر نام وات آرون راچات راما به آرون راتاچوارارام اشاره کرد. توجه به وات آرون در امپراتوری چاکری ها ادامه داشت و رامای پنجم نیز برای بازسازی این معبد تاریخی دست به کار شد. در دوره فرمانروایی این پادشاه و در دهه 1980 میلادی و همزمان با جشن 200 سالگی تأسیس بانکوک، بازسازی هایی در وات آرون صورت گرفت. می توان گفت یکی از پیچیده ترین و جدی ترین بازسازی های وات آرون در طی سالهای 2013 تا 2017 میلادی انجام شد.
در این دوره بسیاری از کاشی‌های شکسته جابجا شدند و از ترکیبی گچی برای بازسازی نمای معبد استفاده کردند. در این زمان 4 ساله همچنین بخش‌های سیمانی نما که در دوره‌های پیشین اضافه شده بود حذف شد. با همه اینها تمام بازسازی‌های اخیر وات آرون با انتقادهای بسیاری همراه بود، چرا که عده‌ای معتقدند این بازسازی به دقت انجام نشده و وات آرون شباهتی به گذشته ندارد و در مجموع سرلنگاری‌های قابل توجهی در نتیجه نهایی آن به چشم می‌خورد. این بنای فراموش نشدنی بانکوک در واقع یک برج بلند و کشیده به سبک خمر، یکی از سلسله‌های باستانی جنوب شرقی آسیا است که در اطراف با 4 مناره کوچکتر همراهی می‌شود. بنابر منابع مختلف، برج مرکزی ارتفاعی برابر با 66 تا 86 متر داشته و با کاشی‌های سرامیکی و موزاییک‌های چینی و رنگین آراسته شده است. جالب آنکه تمام دیوارهای برج، حتی گوشه‌ها و شکاف‌های آن مملو از موزاییک‌های چینی شده و زیبایی بی‌نظیر و چشم‌نوازی را پدید آورده‌اند. 4 پلکان شیب و تون در 4 سوی برج مرکزی به چشم می‌خورد که دسترسی به 4 سطح برج را ممکن می‌کنند. سطح اول را در بخش زمین و طبقه همکف آن در نظر می‌گیرند که 4 سازه مناره‌ای شکل برج مینایی را همراهی می‌کنند. خوب است بدانید که برج مرکزی بلند و مخروطی شکل و 4 مناره همراهش در واقع نمادی زمینی از 33 بهشت آسمانی هستند. هر یک از این برج‌های کوچکتر تندیسی از فرافای، خدای باتا را در بر داشته که بر روی اسب سفیدی سوار است و در آیین هندو خدای باتا مراقبت از جهت‌های شمال، جنوب و شرق و غرب را به عهده دارد. پله‌های برج با شیبی تند به 2 تراس می‌رسند که پایه ساختمان برج اصلیش را شکل می‌دهند. همچنین با بررسی بخش‌های این برج بلند متوجه می‌شوید که لایه‌های مختلف در واقع نمادی از بهشت‌ها هستند، چرا که با موجودات خیر و شیر تزیین شده‌اند. به طور مثال میان طبقه‌های برج با تاقچه‌های آراسته به موجودات نیمه انسان معروف به کیناری و کینارا برمی‌خورید. کیناری و کیناراها در ادبیات و افسانه‌های تایلندی به شکل خانم‌های جوان و فرشتگون به تصویر کشیده می‌شوند که نیم‌تنه پایینی آنها همانند پرندگان است و در واقع امکان پرواز میان دنیای انسان‌ها و افسانه‌ها را برایشان مهیا می‌کنند. در کنار این موجودات نیم فرشته، موجودات ترسناک و شیطان مانندی به نام یاکشا نیز در طبقه دوم به چشم می‌خورند. یاکشاها دور تا دور بنا را احاطه کردند و به نوعی نگهبان وات آرون هستند.
خوب است بدانید یاکشه ها نه تنها در معماری وات آرون بلکه به کل در معماری و تزئینات معابد تایلندی عناصر مهمی محسوب می شوند. این موجودات صورت گرد و چشم‌های برآمده‌ای دارند و دندان‌های تیز نیش آنها از دهانشان بیرون زده است. یکی دیگر از چیزهایی که در تراس دوم دیده می شود تصاویری از بوداست که شامل بخش‌های مهم زندگیش مانند تولد و شادی او می شود. اگر بالا رفتن از پلکان را ادامه بدهید به تراس سوم و تندیس‌های میمون می رسید که نمادی از افسانه‌های راماکیان هستند. در این بخش دوباره تاقچه‌هایی خواهید دید که کناری‌ها بر روی آن قرار دارند. از پله‌های برج مرکزی همچنان بالا بروید و خود را به آخرین طبقه برسانید. در این قسمت تندیس‌های دیوار را می‌بینید. گرچه اینجا دیگر نمی‌توانید بالا بروید، اما با قدری دقت و توجه می‌بینید که درست در بالای پلکان 4 تندیس از ایندرا، خدای رعد و برق، طوفان و باران هندوها قرار گرفته است. این تندیس بر روی فیل 3 سرش سوار است و محافظانی او را همراهی می‌کنند. با این همه هنوز تزئینات و تندیس‌های برج مرکزی به پایان نرسیدند و با قدری بررسی بیشتر تندیس‌هایی از ویشنو، خدای هندوها را سوار بر پرنده‌اش خواهید دید. در انتها بد نیست بدانید در معماری دین بودایی اغلب اوقات برج میانی 3 طبقه نمادین دارد. طبقه اول نمادی از ترافیوم یا تمام قلمروهای وجودی است. طبقه دوم سمبولی از تاوا تیمسا است، جایی که آدمی به تمام خوشنودی و لذت‌های معنوی دست می‌یابد. و در نهایت به طبقه سوم می‌رسیم که تمثالی از دوآفون بوده و نشانگر 6 بهشت و 7 قلمرو شادی است. توصیه می‌کنیم پیش از هر کاری به سراغ برج مرکزی بروید. پله‌های شیبدار آن را پشت سر بگذارید و خود را به بالای آن برسانید. فرقی نمی‌کند چه زمانی از روز از وات آرون بالا می‌روید. به زودی منظره شگرفی از رودخانه چاوفرایا و شهر همیشه زنده و پر هیاهوی بانکوک را در برابر خود خواهید دید. همانطور که تا به حال متوجه شده اید، وات آرون معبد چندان گسترده‌ای نیست، اما با این حال به غیر از برج مرکزی معبد و 4 برج اطرافش که در بخش‌های معماری به آنها پرداخت، بخش‌های دیگری نیز دارد. درست در کنار برج میانی معبد یک سالن تشریفات قرار گرفته که سقفی زیبا و گنبدهای مخروطی دارد. سقف این سالن از آجرهای سبز و نارنجی پوشیده شده است و در کل به سبک معماری آیوتایا ساخته شده است. این سالن با پایه‌های 8 ضلعی و سفید رنگ حمایت می شود و سرستون‌هایی به شکل نیلوفر زرین دارد. وقتی به سوی این سالن می رویم، پیش از همه یک جفت تندیس غول‌پیکر و محافظ را در دو طرف ورودی آن خواهیم دید. اگر از کاخ بزرگ بانکوک یا معبد وات فرا کاو بازدید کرده باشید، شکل و شمایل این تندیس ها برای شما آشنا خواهد بود، چرا که شباهت بسیاری به 12 تندیس بزرگ این دو جاذبه دارند.
جالب است بدانید که این تندیس‌ها از روی شخصیت‌های یکی از افسانه‌های معروف هندو به نام رامایانا ساخته شده‌اند. همونطور که تا به حال متوجه شده اید، وات آرون مکان مقدسی در نزد بودایی ها و تایلندی هاست. بنابراین لازم است که در نوع پوشش خود دقت کافی داشته باشید. لباس های آستین کوتاه، دامن های کوتاه و شلوارک برای ورود به این معبد پذیرفته نیست و نیاز است تا از لباس های پوشیده تری استفاده کنید. اگر به هر دلیلی پوشش شما برای ورود معبد مناسب نیست و به لباس های خود دسترسی ندارید، می توانید لباس های پوشیده مناسب را در قسمت ورودی معبد با هزینه در حدود $4 اجاره کنید. وات آرون برخلاف اغلب دیدنی‌های مشهور از دور تماشایی تر است. به همین دلیل بسیاری خود را به کنار رود چافرایا میرسانند تا شکوه وات آرون را اینگونه لمس کنند. یکی از بهترین اوقاتی که می توانید برای دیدن وات آرون اختصاص دهید هنگام غروب است. در این زمان می توانید با یک تیر چند نشان بزنید و همزمان یکی از زیباترین غروب‌های عمرتان را ببینید، چرا که خورشید نارنجی و سرخ است و در کنار معبد با شکوه به افق می‌پیوندد.
در واقع باید بدانید از نظر بسیاری یکی از بهترین مکان‌ها برای تماشای غروب بانکوک کنار رودخانه چافرایا و درست مقابل وات آرون است. در کنار رودخانه چندین رستوران وجود دارد که به شما این امکان را می‌دهد تا همراه با صرف عصرانه و یا شام معبد زیبای وات آرون را همراه غروب در یک قاب تماشا کنید.